بله من سربازی هم رفتم اون موقع، چون اینقدر باز نبود و خیلی محدود بود. یعنی واقعا فکر میکردن که اگر پسری بخواد اینجوری باشه و واقعا مسخرش میکردن، به سخرش میگرفتن که این چرا اینجوریه. همدیگر هم تک و توک خب میدیدیم، ولی انقدر چون پراکنده بود از شهرهای مختلف، از جنوب ایران، شرق، غرب، اینور اونور، حتی بچهای خارج از ایران که وبلاگ داشتن، ما بیشتر فقط با همدیگه چت میکردیم. اینطوری نبود که خیلی همدیگه رو ببینیم. تک و توک اونایی که نزدیک بودیم میدیدیم همدیگه رو. حتی من مشکل خودم رو با پدر خودم که مثلا تو وزارت بهداشت بود، تو این همه لایه دکترا بود، نمیتونستم، مددکار داشت و ادارهشون، نمیتونستم میگم من اینم. همیشه فیلم بازی میکردم که من یه پسرم دیگه. داستان همینطوری ادامه دار شد تا اینکه به این رسید که بچه‌ها شروع کردن به صحبت کردن که بیایید به همدیگه کمک کنیم و به خانواده هامون بگیم اینکه چه شکلی خانواده هامون رو راضی کنیم. خب خیلی خانواده هاشون نمیدونستن، بچه‌ها رو مثلا مجبور میکردن با چادر بیان بیرون. خب ما همه این چیزا رو توی بچهای F2M ترنس های مرد داریم. بچه‌ای که مجبورن با چادر بیان، حتما باید با پوشش زنونه بیان بیرون، خانواده هاشون خیلی محدودشون میکنن. ما همه اینا رو داریم. ما دیگه اون موقع شروع کردیم به این که به هم کمک کنیم که با خانواده ها صحبت کنیم. برای من مرد بودن خیلی سخت بود. من یادمه من مغازه داشتم، سوپرمارکت داشتم، سر کوچه ما یه مسجدی بود. همیشه که میومدم لامپ اون مغازه رو ببندم، همیشه میگفتم خدایا یا منو بکش یا منو نجات بده. تو مدرسه معمولا کلاه سرم بود، یعنی مثلا سویشرت تنم میکردم روی مانتو، کلاه سویشرت هم سرم بود به جای اینکه مانتو چه مقنعه مثلا سرم باشه و اینا. ولی بیرون من تا سال دومم این وضعیت رو داشتم و خب اون موقع 16 سالم بود و داشتم فهمیدم که داستان خودم چیه. خیلی تحقیق کردم، خودم رو پیدا کردم و نقشم این بود که 18 سال رو رد کنم و خودم پیگیر کارام بشم، حالا بعداً به خانوادم بگم. تا اینکه 24 سالم شد و بعد به خاطر پدر مادرم هی به من اصرار میکردن که مثلا ازدواج کن، ما عروسی تو رو ببینیم. بعد وقتی با مادرم فوت کرد، به رحمت خدا رفت، داداشام گفتن که بیا زن بگیر، بیا ازدواج کن، به هر حال پدرت هست. خب من موقع یه دوست دختری داشتم، بعد یه عروسی داشتن که خیلی پیگیر اصلا روابط این دختر بود. بعد داستان منو فهمیده بود و یه روز خیلی یهویی بدون که مثلا من متوجه بشم زنگ زده بود خونه‌مون، به مادرم گفته بود و زندگیمو قشنگ جهنم کرد. ببینم واقعا زنگ گرفتن یه دوست پسر بازیه. اصلا نمیدونستم این چه داستانیه. تا حالا من دوست دختر نداشتم، نه آداب معاشرت با یه دختر بلد بودم، نه آداب معاشرت با یه زن بلد بودم، خودم زن بودم. گفته بود که آره من میدونم اینا با همن، اصلا بچه تو اصلا دختر نیست، اصلا مشکل داره، این فلانه، کلی حرف زده بود. خب مامان منم نمیدونست اصلا چیه این قضیه و ما از اون موقع دعواهامون شروع شد. ازدواج کردم، همون عقد کردیم، مثلا برگشتیم خونه، دیدم ای وای این خانمه چقدر شبیه خودمه، چرا اصلا من نمیتونم این حس داشته باشم. بعد از عید بود، من به مادرم گفته بودم که برای تنوع میخوام موهامو کوتاه کنم دیگه. کم کم میخواستم شروع کنم که موهامو کوتاه کنم، چون اصلا قبلش نمیذاشتن خانواده. بعد شروع کردم پوششمو دیگه کامل تغییر دادم دیگه، کلا پسرونه میرفتم بیرون، باز خانواده‌ام هیچی نمیگفتم، واسهشون یه چیز عادی بود. مثلا بابام با خنده میگفت خب راحت داره میره بیرون دیگه، کسی کاریش نداره که فلان. ولی زمانی که این تماس گرفته شد و مادر من فهمید، متوجه شدن که نه مثل این که داره یه اتفاقاتی میفته. اون موقع شروع کردن به جنگیدن با من. تا یکی 2 سال که اصلا نمیتونستم بهش نزدیک بشم، نمیتونستم بهش محبت کنم، نمیتونستم بهش ابراز احساسات کنم و خیلی چیزهای دیگه. و اصلا بهش حسودی میکردم. مثلا برمی داشت دکور خونه ما رو، تابلو ما رو برمی داشت میذاشت جای دیگه، میگفتم چرا این کار میکنی؟ من تابلو دوست دارم بزنم اینجا.
مثلا حس می‌کردم من زن این خونه هستم. مادر من این بحث و درگیری رو کشون به مدرسه، پیش مشاور مدرسه. که از دوستام توی راهرو منو دید، اونم ترنس بود، گفتش که من میام و کمکت میکنم، میام حرف میزنم. اون دوستم که اومده بود شروع کرد به توضیح دادن این مسئله و مشاورمون داشت تایید میکرد که بله یه همچین مسئله هست. و بعد در نهایت این شد که مادرم گفت خب من الان چی کارش باید بکنم. بعد گفتن که باید بری پیش روانشناس، باید صحبت بکنید، متخصص داره این داستان، باید حرف بزنید و ببینید که به چه صورت این داستان. میدونین همش مجبور بودم نقش بازی کنم. فکر نمی‌کردم من اینجوری بشم. خب فکر می‌کردم که درست بشم. همیشه فکر می‌کردم من درست بشم. همیشه فکر می‌کردم که من خوب میشم. ما دکترایی که حالا بین بچه‌های خودمون معرفی کرده بودیم، دکترای متخصص این کار، مثل دکتر مهرابی که اون زمان خیلی بیشتر فعالیت می‌کرد و بیشتر بچه‌های ما میرفتن پیشش، خب من میدونستم که متخصص این کاره و به مادرم گفته بودم که بریم پیش این دکتر، ولی مادر من قبول نمی‌کرد. حالا هم ترس اینو داشت که یه وقت بریم اونجا تایید بشه این مسئله، همین که اعتماد نداشت به حرف من، میگفت دکتری که من بگم. و خب ما یه چندین دکتر مختلف رفتیم. پیش دکتری رفتم که متخصص مغز و اعصاب بود، به من قرص داد، من یه تایمی معتاد به قرص شدم سر اون جریان. نوار مغزی ازم گرفتن، اصلا چیزایی که واقعا نیازی نبود، تا اینکه من موفق شدم که مادرم راضی کنم که بریم پیش دکتر مهرابی. وقتی که من رفتم پیش این آقای پروفسور مهرابی، به من گفتش که مغز شما به صورت نوار قلبی رو دیدین که خطای سودی نزولیه. گفت به مغز شما اینجوریه، مثلا بعضی جاها بالاه، خیلی مرد هستین، و بعضی جاها میاد پایین و تو یه دونه موندی به دختر و تو باید عمل کنی. همون جلسه اول که صحبت کردیم دکتر مهرابی گفتش که ببین من روش کارم اینطوریه، اگر همین الان تشخیص بدم که هستی میگم که بیا برای ادامه کارت، و اگر نباشی خودم میندازمت بیرون از مطب، نمیذارم ادامه بدی، نه وقت منو بگی نه وقت خودتو. و ما صحبت کردیم و گفتش که از نظر من این مسئله رو داری و باید بیای. و اونجا مادر من دوباره کشید عقب و ما 4 سال دیگه این آقا رو ندیدیم. ببینین بچه های ما اسپرم دارن. اگه اسپرم بچه های ما رو بگیرن تلقیح کنن به یه خانم دیگه، خب بچه دار میشه، باردار هم میشه. ولی بچه های ما قده هیپوتالاموس مغزشون که اینجا هست شبیه جنس مخالفشونه و هیچ کار مکانیکی شاید بخواد انجام بشه ولی با عذاب و گریه و بدبختی، چون چیزی از ته دل نیست، چیزی از دوست داشتنی وجود نداره. سالهای سال این زن بوده، بعد چطور میخواد یه دفعه بشه، یه شبه بشه، مرد بشه؟ مردم متوجه نمی شدن که من اگه میرفتم بیرون، خب قبل از اینکه خانوادم با پوششم کنار بیان اینطوری بودم که مثلا با مانتو میرفتم بیرون، بعد توی پارکینگی نمیدونم توی کوچه جایی لباسمو عوض میکردم، با پوشش پسرونه میرفتم میمدم و دوباره برعکس عوض میکردم میرفتم خونه. ولی بعد که کنارم اومدن دیگه اونطوری باز پسرونم که میرفتم بیرون، از طرف جامعه کسی متوجه نمیشد به اون صورت. ما رفتیم مؤسسه رویان. خب مؤسسه رویان به قول معروف کاری کرد که خب خانم من اسپرم گرفت، تلقیح کرد، خانم من بچه دار شد و اینا. و الا خود من که دوست نداشتم که بچه دار بشم، یعنی نمیتونستم به قول معروف نزدیکی داشته باشم یا اینکه زناشویی داشته باشم. به مادرم گفتم که بیا بریم من همون پرونده رو ادامه بدم پیش دکتر مهرابی، و رفتم روان درمانیمو ادامه دادم و تاییدیه‌ام گرفتم و دیگه درگیر پزشکی قانونی و دادگاه و این داستانا شدیم که اونم باز زمان برد، به خاطر اینکه پزشکی قانونی
خیلی داشت سخت میگرفت، بچه ها رو رد میکرد، الان هم داره رد میکنه. عقیده دارن که بچه ها با شوک درمانی و دارو درمانی خوب میشن که اصلا انسانی نیست این کار، ولی دارن این کار رو میکنن. از منم خواستن که این کار رو بکن، ولی خب در رفتم از دستشون. بچه رو بغل میکردم، راه میبردم، مایه بهش عوض میکردم. بعد مثلا شبا که از سر کار مثلا 12 میرسیدم، دو مثلا بچه من بلند میشد گریه میکرد، همش تو بغل من بود. اون حس مادره رو، به هر حال بچه از وجود خون آدم هستش. فقط یه جایی بچه خیلی ضربه خورد که من لباس عوض کردم، یعنی نامه دادگاهمو گرفتم، وقتی یه جراحی کردم لباس عوض کردم، کلاس اول رفته بود، فکر میکرد که مثلا من به خاطر لذت‌های خودم رفتم این کار رو کردم، به خاطر هوا و هوس رفتم این کار رو کردم. بعدها که بزرگتر شد مدرسه رفت، دید نه، همکلاسی‌هاشون دوستاش هم اینجوری هن. دوستاش هم ترنس هست و به هر حال تو اینترنت تحقیق کرد اینا، بعدا منو پذیرفت. الان 14 سالشه و همیشه بهش میگم من مامان دوم تو هستم و همیشه هم بهم زنگ میزنه. خب حس میکنه که مثلا من مامانش هستم، نگرانش میشم، اونم نگران من میشه.